زاده رو وقتی میشناسین نباید بلندش میره. قاسم حرومزاده آقا جان، من 1 سال و نیمه که تو سوریه به اجبار به عنوان خبرنگار ما رو فرستاده رفتیم، بارها هم در مورد صحبت کردم. من این حرومزاده رو میدونم چه غلطی میکرد. یعنی ایشون، بذار من در مورد همین قاسم سلیمانی پوفیوز بهتون بگم، دستور میداد افرادی که میبرین جلو، افغانای بدبختی که میبردن جلو و زنده برمیگشتن، میگفت اینها رو شبانه بریزید تو ماشینا، بردارین ببرین کجا؟ ببرین تو بیابون بکشینشون. بعد میپرسیدن چرا باید این کار؟ من خودم اونجا خودم دیدم، من فیلماتش خودم منتشر کردم. میگفتیم چرا این اتفاق بیفته؟ میگه اینا رفتن جلو، ما نیت داشتیم که اینا این برن. حالا که سالم برگشتن اومدن، تمام افراد رو شناسایی کردن، فرمانده ها رو شناسایی کردن، اینا خطرناک هستن، باید کشته بشن. گفتیم خود چرا؟ میگه اگر یه وقت برن بپیوندن به داعش، تمام اطلاعات ما رو میدن به اونا، فرمانده ها شناسایی میشن، مقرها لور میره، اینا رو شکنجه میدن، پیدا میکنن، بکشینشون. افغانی‌ها مثل افغانا بدبخت اونجا میگرفتن میکنن. من فیلماتش گوشم، تو یوتیوب بزنید هست، بزنید سوریه امیر عباس قربانی میاد بالا، تو یوتیوب نگاه کن ببین چه کشت و کشتاری که تو این اینستاگرام نمیشه گذاشت، همه رو محدود میکنه و محدودت میکنه و میبنده. تو یوتیوب گذاشتم، تو یوتیوب برید نگاه کن، جنایت قاسم حرومزاده سلیمانی رو میتونید ببینید. قاسم کتلتو تو یوتیوب بعدا سرتون خلوت چه کار تموم شد، لایو تموم شد، برو بزن نگاه کن ببین حرومزاده کی بوده، چه جنایتی کرده. فیلم و ویدیو رو خودم گرفتم دیگه، از جایی نیوردیم که بگن آقا نمیدونم چه، خودم اینا رو گرفتم فیلمشو گذاشتم، برید ببینید و افغانا چیکار کرده. بعد بلند میشن یک مش احمق بیشعور تو ایران بلند میشن میرن اونجا، سردار سلیمانی زهر ما، حقته که بمیری، به درک که مردی. اصلا ناراحت، من خیلی خوشحالم، به خدا خوشحالم که اینا کشته شد، به جهنم که کشته شدیم، نباید میرفتیم. کسی که اینجا حضور پیدا میکنه حق داشته که بدتر از این سرش